واکنش درست به خیانت مرد چیه؟ وقتی یک مرد خیانت میکنه اولین چیزی که تو ذهن خیلی از زنا میاد اینه که باید چه کار کنم؟ داد بزنم، جمع کنم برم یا تظاهر کنم چیزی نشده. واقعا واکنش درست به خیانت مرد چیه؟ بنویس تو کامنت ببینم تو جای اون زن بودی چه کار میکردی؟ ویدئوی قبل در مورد نشانه های خیانت بود. لینک رو برای دوستانی که ندیدن در پایان همین ویدئو میذارم و حتما ببینید. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. اگر تا حالا ساب و لایک و زنگوله رو نزدی احتمالاً بعد از این ویدئو هیچ وقت همدیگر رو نمیبینیم. اما اگر ساب کردی، لایک و زنگوله رو هم بزنی، بهت تبریک میگم. تو هر روز در مسیر رشد هستی. ببین، یه چیزی رو از همون اول بذاریم وسط. خیانت همیشه فقط یک خیانت ساده نیست. یه زلزله است که تو دل رابطه انگار یه چیزی توی قلبت میلرزه و همه اعتماد و احساس امنیتی که ساخته بودی رو ترک برمی‌داره. حالا اینکه اون لحظه دقیقاً باید چه کار کنید خیلی مهمه، چون خیلی ها اون لحظه یا منفجر میشن یا خودشونو میزنن به ندیدن. اما هیچ کدوم از اینا راه حل درست نیست. یکی از دوستانمون میگفت وقتی فهمید شوهرش خیانت کرده 3 روز هیچی نگفت، فقط سکوت کرد. بعد رفت پیش مردش و خیلی آروم گفت من میدونم، ولی منتظرم ببینم خودت قراره با این ماجرا چه کار کنی. اون مرد اولش شوکه شد، ولی چون زن رفتارش منطقی بود برگشت و اعتراف کرد و سعی کرد درستش کنه. حالا نمیگم همه مردا مثل اون مرد عذاب وجدان میگیرن، ولی بعضی وقتا این مدل واکنش هوشمندانه خیلی بیشتر از جیغ و داد جواب میده. یه خانومی تو مشاوره میگفت من وقتی فهمیدم شوهرم خیانت کرده یهو زدم زیر گریه. بعدشم تا 1 ماه هر شب داد و تهدید به طلاق بود. خب این رفتار باعث شد مرد بیشتر فاصله بگیره، چون تو ذهنش زن رو نگران و ضعیف دید، نه قوی و منطقی. اینجاست که باید بدونی واکنش به خیانت یه هنر حساب شده است، نه فقط یک واکنش احساسی. حالا بذار یک نکته مشاوره‌ای بهت بگم. اگر تو موقعیتی هستی که فهمیدی خیانت شده ولی هنوز نمیدونی با خودت چند هستی، اول از همه باید احساساتتو بنویسی بدون سانسور روی کاغذ، فقط برای خودت، چون تا وقتی ندونی دقیقاً چی داری حس میکنی نمیتونی تصمیم درستم بگیری. بعدش از خودت بپرس من دنبال چیم؟ میخوام این رابطه رو ترمیم بکنم یا نه؟ چون بدون این تصمیم هر واکنشی ممکنه اشتباه باشه. یه آقایی تو مشاوره میگفت زنم وقتی فهمید با یکی حرف زدم با داد و گریه ریخت همه چیز رو به هم، ولی بعدش گفت نمیخواد منو از دست بده. و اینجا دقیقاً همون اشتباهیه که خیلیا میکنن. اول رابطه رو میکوبن، بعد میگن میخوایم درستش کنیم. خب رابطه‌ای که خراب شده رو نمیشه با احساسات لحظه‌ای درست کرد. باید قدم به قدم جلو رفت. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست شناخت مردان رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان همین ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید.
اول از همه باید ببینی طرف مقابل اصلا قبول داره اشتباهشو یا نه. اگر هنوز انکار میکنه یا سرزنش میکنه که تو سرد شدی یا تو عوض شدی و خودش هیچ مسئولیتی رو نمیپذیره، بدون که ترمیم خیلی سخته. اما اگه اعتراف کرد که پشیمونه و حاضر تلاش کنه، اون موقع میشه روش حساب باز کرد. البته اینم بگم که فقط حرف زدن کافی نیست. باید ببینی رفتارش تغییر کرده یا نه. مثلا اگر قبلا دائم گوشیش رو قایم میکرد و حالا گذاشته روی میز بدون قفل، یا اگه میگفت دیر میام و حالا سعی میکنه زودتر برگرده، اینا نشونه هاست. اما اگه فقط میگه ببخش و هیچی تغییر نکرده، اون بخشش واقعی نیست. یه خانمی تو مشاوره میگفت من شوهرمو بخشیدم چون بچه داشتم و نمیخواستم زندگیم خراب بشه، ولی هنوز بعد 2 سال هر شب کابوس میبینم. خب ببین، بخشش اجباری زخم رو عمیق‌تر میکنه. تو حق داری احساس خشم، غم و نفرت و حتی سردرد داشته باشی، ولی حق نداری اون احساسات رو خفه کنی یا وانمود کنی خوب شدی. باید به خودت زمان بدی، نه برای اون، برای خودت، تا از زخم و خیانتی که بهت شده عبور کنی. حالا راهکار چیه؟ اگر تصمیم گرفتی ببخشیش، شرط بذار، شفاف. مثلا بگو ما یه مشاوره مشترک باید بریم، یا من باید بدونم کجا میری و با کی حرف میزنی تا اعتمادم برگرده، چون رابطه ای که یک بار شکسته فقط با حرف درست نمیشه. با تلاش مشترک و رفتار ثابت شده دوباره ساخته میشه. اما اگه دیدی اون طرف هنوز درگیر دروغ و پنهونکاریه، یا میگه تو زیادی حساسی، یا حتی تو رو مقصر جلوه میده، اون موقع باید یه تصمیم دیگه بگیری. تصمیمی که شاید درد داشته باشه ولی عزت نفس تو حفظ میکنه. چون ببین، خیلی از زنا بعد از خیانت خودشونو مقصر میدونن. میگن شاید من سرد بودم، یا شاید باید بیشتر مراقب میبودم. ولی واقعیت اینه که خیانت یه انتخابه، نه یه اشتباه ساده. انتخابی که هیچ بهونه‌ای نمیتونه توجیهش کنه. حتی سردی رابطه، حتی دعواها، حتی بچه دار نشدن. پس اول بدون که مقصر نیستی. تو فقط یه آدمی بودی که اعتماد کردی و حالا باید برای خودت تصمیم بگیری، نه برای اینکه اون برگرده. یه راهکار مشاوره دیگه هم اینه که بعد از خیانت برای یک مدت کوتاه فاصله بگیری، حتی اگر نمیخوای جداشی. این فاصله برای ترمیم زخم خودته، نه تنبیه اون. توی این فاصله یه دفتر داشته باش، احساساتت رو بنویس روز به روز. ببین کجاها حس تنفرت بیشتره، کجاها دلتنگی. اینا بهت کمک میکنه بفهمی درونت چی میخواد. چون خیلی وقتا زنا بعد خیانت میمونن ولی با یه دل شکسته و یک ذهن پریشون و سالها تو همون خشم و بی‌اعتمادی زندگی میکنن، در صورتی که یا باید رابطه رو ترمیم بکنن یا تموم بکنن. ولی نیمه جون نباید ادامه پیدا کنه. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست درک زن و مرد رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی رو گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. و در آخر یه چیزی که خیلی مهمه که میخوام با تمام وجودت بهش باور داشته باشی اینه که با خیانت ارزش تو حتی یه ذره هم پایین نمیاد. خیانت سقوط شخصیت
اون آدمه، نه تو. این تو نبودی که کم گذاشتی، این اون بودش که ظرفیت و بلوغ وفاداری رو نداشت. این تو نبودی که باید خودتو زیر سوال ببری، این اون بودش که انتخاب کرد که مسیر بی صداقتی رو بره. پس لطفاً از این لحظه به بعد دیگه با خودت نگی یا نکنه من کافی نبودم، نکنه یه چیزی کم گذاشتم. نه عزیز دل، تو به اندازه کافی خوب بودی، فقط اون آدم جای درستی تو زندگی تو نبوده. تو الان فقط باید بدونی با این موقعیت چه کار کنی، نه برای اینکه ازش انتقام بگیری، نه برای اینکه خودتو ثابت کنی، بلکه برای اینکه آرامشت رو، عزت نفست رو و احساساتت رو نجات بدی. حالا اگه این ویدیو برات مفید بود، اگر یه ذره دلت آرومتر شد یا ذهنت روشنتر، لطفاً سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو هم بزن که ویدیوهای بعدی منو از دست ندی، چون قرار قدم به قدم با هم جلو بریم، قویتر و آگاهتر و البته خوشحالتر. و برام بنویس بزرگترین درسی که از این ویدیو گرفتی چی بوده، یا اگه خودت یه روزی تو همچین موقعیتی بودی، واکنش درست از نظر تو چی میتونه باشه. حتی اگه الان همون لحظه رو که سخت داری تجربه میکنی بنویس تا هم صدات شنیده بشه، هم شاید حرفات چراغ راه یک نفر دیگه باشه. قول میدم کامنتتو بخونم، چون همین همراهیای کوچیک شماها دلگرمی بزرگ منه. تو این مسیر هممون کنار هم باشیم و راه رو برای هم روشن کنیم.